به نام خالق هستی، ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل اول، پارت 2. آثار بکرزایی یا همریشگی پسر با پدر و تثلیث که به هر حال مجموعه‌ای سگانه نیست، به هیچ نوع تفکر فلسفی اجازه خودنمایی نمی‌دهد. آنها به باور تبدیل شده اند. بنابراین تعجبی ندارد که نیاز مذهبی، ذهن باورپذیر و تفکرات مذهبی اروپاییان تحصیل کرده معطوف به سمبول‌های شرقی شده باشد. از جمله مفاهیم عالی الوهیت در هند و فلسفه عمیق تائویست در چین، درست همونطور که دل و ذهن انسانها درگیر ایده های مسیحیت شد، بسیاری از اروپایی ها در ابتدا کاملا تسلیم سمبول های مسیحیت شدند و بعد به اختلالات روانی کرک گاردین رسیدن یا رابطهشان با خدا به دلیل تضعیف هرچه بیشتر سمبول‌ها تبدیل به رابطه پیچیده و غیر قابل تحمل من تو شد و نهایتاً قربانی جادو و تازگی سمبول‌های شرقی شدند. این مطلب در مورد شرقی‌های تحصیل کرده نیز صدق می کند. آنها گاهی جذب سمبول‌های مسیحیت یا علمی می شوند که هرچند به درد افکار شرقی نمی خورند، اما گاهی به طور رشک برانگیزی موفق به درک آن می شوند. اینکه مردم باید در برابر تصاویر ابدی سر فرود بیاورند کاملا طبیعی است. در حقیقت این تصاویر هم به همین منظور به وجود آمده‌اند. هدف از ایجاد آنها جذب کردن، قانع کردن، علاقه‌مند کردن و غلبه یافتن بوده است. آنها از مواد اولیه از نوع وحی و الهام ساخته شده اند و تجربه همیشه بی‌نظیر الوهیت را منعکس می‌نمایند. به همین دلیل است که این تصاویر همیشه جلوه‌ای از الوهیت را بر انسان آشکار می‌کنند و در عین حال او را در برابر تجربه مستقیم آن محافظت می‌نماید. به لطف تلاش‌های روح و روان انسان در طول قرن‌ها این تصاویر به صورت نظام فکری قابل درکی درآمده‌اند که نظمی را به جهان نسبت می‌دهند و به صورت همزمان در نهادی قدرتمند، گسترده و قابل احترام به نام کلیسا نمایش داده می‌شوند. برای اینکه منظورم را بهتر متوجه شوید، عارف و زاهد سوئیسی برادر نیکولاس اوزفلی را مثال میزنم که اخیراً در زمره قدیسین درآمده است. احتمالاً مهمترین تجربه مذهبی او چیزی به نام مکاشفه تثلیث بوده است و به قدری ذهنش را به خود مشغول کرده است که آن را روی دیوار اتاقش نقاشی کرده یا کسی آن را برایش کشیده است. این نقاشی هنوز هم در کلیسای بخش ساشسلن نگهداری می شود. در این نقاشی یک مادالا به 6 قسمت تقسیم شده است و در مرکز آن تصویر خدا با تاجی بر سر مشاهده می شود. ما اکنون می دانیم که برادر آیویس به کمک یک کتابچه مصور مذهبی که اثر یک عارف آلمانی است، ماهیت مکاشفه او را بررسی کرده است. نیکولاس سعی داشته از این طریق تجربه اصیل خود را به شکلی در بیاورد که بتواند آن را درک کند. او سالها خود را با این نقاشی مشغول کرد. این امر همان چیزی است که آن را تفسیر سمبل می‌نامم. اندیشه های او درباره ماهیت مکاشفه تحت تاثیر نمودارهای عرفانی قرار گرفت که از آنها به عنوان راهنما استفاده کرده است. تحت تاثیر نمودارهای عرفانی قرار گرفت که از آنها به عنوان راهنما استفاده می‌کرد. او نهایتاً به این نتیجه رسید که به اوج خوشبختی رسیده است.
این امر حاصل مکاشفه تطهیر کننده بود که تصویر آن در ساشسلن نگهداری می شود. با این وجود تجربه اولیه او کاملا متفاوت بود. وقتی برادر کلاوس در حال خلسه بود، تصویری آنقدر وحشتناک دید که چهرهش را تغییر داد، به طوری که مردم واقعا از دیدن وی وحشت کردند. تصویری که او دیده بود بسیار مهم بود. قدیمی ترین منبع در این مورد ولفلین است که چنین نوشته است: همه کسانی که پیش او رفتند از دیدنش دچار وحشت شدند. او خودش درباره دلیل این امر چنین می گفت که نور خیره کننده ای را دیده که به چهره انسان شباهت داشته. بنابراین او که خیلی ترسیده بود بلافاصله رویش را برگردانده و بر زمین افتاده. به همین دلیل است که حالا چهره او به چشم دیگران وحشتناک است. این رویداد با ماجرای دیگری در کتاب مکاشفه بخش ف مقایسه شده است. تصویر عجیب و مکاشفه از مسیح که فقط تصویر برده 7 چشم و 7 شاخ هیولا از آن مهیبتر و منحصر به فرد است، درک رابطه بین این شخصیت مسیح و کتاب‌های مقدس بسیار مشکل است. بنابراین مکاشفه برادر کلاوس در منابع اولیه به شیوهی کاملا متفاوت تفسیر شده است. در سال 1508 کارل بوئل امانیست به یکی از دوستانش نوشت: میخواهم به تو از تصویری سخن بگویم که او شبی در آسمان دید. ستاره ها می درخشیدند و او در حال دعا و تفکر بود. او سر انسانی را دید که چهره‌ای وحشتناک، غضب‌آلود و تهدید کننده داشت. این برداشت کاملا با تفسیر مدرن از کتاب مکاشفه تطابق دارد. همچنین نباید دیگر رویاهای برادر کلاویس را نادیده بگیریم که مثلا مسیح را در پوست خرس دید یا خدای پدر و خدای مادر را مشاهده کرد و خود را به شکل خدای پسر دید. این رویاها ویژگی‌های خاصی ندارند و در واقع چندان هم پیچیده نیستند. به طور سنتی این مکاشفه بزرگ را با تصویر تثلیث در کلیسای ساشسلن ربط می‌دهند. بنابراین سمبولیسم چرخ در رد پای ظاهر هم به همین شکل است. میگویند برادر کلاویس چرخی را به ظاهری که از آنجا بازدید می‌کرد نشان می‌دهد. مشخص است این تصویر مدتی ذهن او را به خود مشغول کرده است. بلانک عقیده دارد که برخلاف آنچه که گفته شده ارتباطی میان آن مکاشفه و تصویر تثلیث وجود ندارد. به نظر من این نوع شک زیاده روی است. علاقه برادر کلاویس به چرخ باید دلیلی داشته باشد. مکاشفه‌ای مثل رویاهای او اغلب موجب سردرگمی و از همپاشیدگی ذهنی می شود. او قلبی را مشاهده کرده که تکه تکه شده است. ما به طور تجربی می دانیم که حلقه حفاظت کننده یا ماندالا پادزهر سنتی ذهنی آشفته است. بنابراین کاملا مشخص است که چرا برادر کلاوس به سمبل چرخ علاقه خاصی داشته است. تفسیر مکاشفه وحشتناک به عنوان تصویر خدا نیز نباید خیلی غیرعادی باشد. بنابراین ارتباط میان مکاشفه بزرگ و تصویر تثلیث و ارتباط هر دوی آنها با چرخ به عنوان سمبل به نظر من به احتمال زیاد ریشه های روانی دارد. رویای کلاوس که بیشک بسیار ترسناک و ناراحت کننده است، مانند آتشفشانی نگاه مذهبی را به دنیا تغییر داد، بی آنکه مقدمه پیچیده یا تحلیلی دشوار داشته باشد. طبیعتاً باید در طولانی مدت وارد فرایند تشبیه شود تا بتواند در ساختار کلی روان جای بگیرد و تعادل روانی از دست رفته را به او بازگرداند. برادر کلاوس بر مبنای یک عقیده متعصبانه دینی که در آن موقع مانند صخره‌ای سخت بود با رویای خود کنار آمد.
عقیده مذهبی قدرت خود را در بکارگیری فرایند شبیه سازی از طریق تبدیل تصویری که به طور هولناکی زنده بود به ایده انتزاعی و زیبای تثلیث نشان داد. اما تلفیق دو تصویر ممکن بود به روش کاملا متفاوتی از طریق خود رویا و حقیقت فرازمینیش نیز انجام شود و به این شکل هم به ضرر تصور مسیحیت از خداوند باشد و هم آسیب‌های بیشتری را متوجه خود برادر کلاوس کند. در این صورت نه تنها قدیس نمی شد بلکه او را مرتد یا دیوانه می شمردند و نهایتاً جانش را هم در این راه از دست می داد. مثال ذکر شده کاربرد سمبل متعصبانه و مذهبی را نشان می دهد. این سمبل تجربه روانی فوق‌العاده و شدیداً فریبنده را قاعده‌مند می‌نماید و آن را به چیزی به نام تجربه خداوند تبدیل می‌کند، به طوری که در حیطه درک ما انسان‌ها بگنجد بدون آنکه حوزه آن تجربه محدود یا معنای عمیق آن خدشه‌دار شود. رویای خشم الهی که نمونه از آن را در جیکوب بوهم هم می‌بینیم با خدایی که در کتاب عهد جدید معرفی شده، یعنی خدای مهربانی که در آسمان هاست، مطابقت ندارد و بنابراین باعث به وجود آمدن تضاد می شود. این نکته با حال و هوای حاکم بر آن قرن، یعنی پایان قرن 15 و دوره نیکولاس سوسانوس تناسب دارد که فرمول جمع ازداد و در حقیقت پیش از بروز تفرقه در کلیسا ارائه شد. کمی بعد فرضیه خدا به عنوان یهوه در باور به مجموعه تولدهای دوباره در مذهب پروتستان رسوخ نمود. یهوه تصویر خدایی است که جمع ازداد را یکجا در خود دارد. برادر کلاوس با ترک خانه و خانواده‌اش تنها زندگی کردن به مدت طولانی و خیره شدن به آینه‌ای تار و زنگار گرفته از روال عادی زندگی و عادات و قراردادهای آن خارج شده بود. به همین لحاظ موهبت تجربه اصیل به او ارزانی شد. در چنین موقعیتی تصویر متعصبانه و مذهبی الوهیت که در طول قرنها توسعه پیدا کرده مانند دارویی شفا بخش عمل می کند. این دارو به او کمک می کند که با شبیه سازی تصویر کهن الگوی سهمگینی که به او هجوم آورده از آسیب‌های حاصل از آن بگریزد. آنجلوس سیلیوس مثل برادر کلاوس خوششانس نبود. کشمکش درونی وجودش را از هم پاشید، چون در روزگار او ثبات کلیسا که موجب خلق اندیشه های متعصبانه مذهبی بود از بین رفته بود. جیکوب بوهم هم خدایی با خشم آتشین را در کنار خود می شناخت که در حقیقت خدایی ناشناخته بود. او توانست این تضاد عمیق و گیج کننده را از یک سو به کمک فرمول مسیحی پدر و پسر حل کند و آن را وارد جهان بینیش نماید که اگر چه ریشه در عرفان داشت، در همه زمینه‌های مهم از مسیحیت پیروی می‌کرد. در غیر این صورت او به دو خدا گرایش پیدا می‌کرد. از سوی دیگر بدون شک کیمیاگری که به دنبال وحدت و ترکیب عناصر متضاد بود به او کمک می‌کرد. با این وجود تقابل به وجود آمده نشانه‌های مشخصی بر ماندلای گذاشت که او ضمیمه کتابش با عنوان 40 سوال درباره روح عنوان کرده بود و در آن ماهیت الوهیت را نشان می‌داد. این ماندالا از دو نیمه تاریک و روشن تشکیل شده و نیم دایره هایی که به دور این دو بخش کشیده شدند، به جای آنکه به هم متصل شوند تا حلقه را تشکیل دهند، پشت به پشت هم دادند.
تعصبات مذهبی به دلیل آنکه تا حد زیادی محتویات ناخودآگاه جمعی را قاعده‌مند می‌کند، گاه جای این مفهوم را می‌گیرند. ناخودآگاه جمعی تقریباً از زمانی که شناخته شده به ایده کهن الگوهای مذهبی و متعصبانه مرتبط شده و مانند رودی که به خوبی کنترل شود از میان سمبول‌های مرتبط با مذهب و مراسم آیینی می‌گذرد. این امر در درون روان کاتولیک‌ها مشخص می‌شود. امروزه در میابیم که ناخودآگاه جمعی هرگز موضوعی روانشناختی نبوده است، چون آثار باستانی پیش از به وجود آمدن کلیسای مسیحی وجود داشتند و در حقیقت به دوران پارینه سنگی برمیگردند. انسان همیشه تصاویر قدرتمندی را در اختیار داشته که میتوانسته از آن به عنوان اهرمی جادویی در برابر همه موضوعات غیر طبیعی که در اعماق روان او وجود داشته‌اند کمک بگیرد. اشکال ناخودآگاه همیشه به صورت تصاویر حمایت کننده و درمانگر تشریح شدند و به این ترتیب از روان انسان خارج گردیده وارد فضای جهان شدند. با این وجود سنت بت شکنی در اصل اصلاحات شکافی در دیوار مستحکم تصاویر مقدس ایجاد کرده و از آن به بعد به همه تصاویر یکی بعد از دیگری در هم شکستند. این تصاویر شک برانگیز شدند چون با اندیشه‌ای که تازه بیدار شده بود در تقابل بودند. علاوه بر آن مدت‌ها بود که مردم مفهوم آنها را از یاد برده بودند. اما آیا آنها واقعاً فراموش شده بودند؟ آیا حقیقت این بود که مردم هرگز معنای واقعی آن تصاویر را نفهمیده بودند و تنها پروتستان ها واقعاً می‌دانستند که تصاویر به هیچ وجه تصویری از مفهوم تولد از مادر باکره، الوهیت مسیح و پیچیدگی‌های مسئله تثلیث را ارائه نمی‌دهند؟ به نظر می‌رسد که این تصاویر به تازگی زنده شده‌اند و انگار وجودشان بدون هیچ پرسش یا اندیشه‌ای پذیرفته شده است. درست همانطور که درخت کریسمس را تزیین یا تخم مرغ‌های عید پاک را رنگ می‌کنند بدون آنکه بدانند معنی این رسوم چیست، اینکه خدایان هیچ مفهومی ندارند و بت‌های سنگی و چوبی بیفایده هستند که به دست انسان ساخته شده اند، با این وجود در حقیقت انسان فقط فهمیده بود که تا آن موقع اصلاً درباره تصاویر مربوط به خودش فکر نکرده است. وقتی انسان شروع به فکر کردن کرد درباره این تصاویر کرد، این کار را به کمک چیزی که آن را خرد مینامید انجام داد که در حقیقت چیزی به جز جمع‌بندی همه تعصبات و پیش داوری‌هایش نبود. تاریخچه پروتستانتیسم یکی از انواع شدید بت‌شکنی را در خود دارد. دیوارها یکی پس از دیگری فرو ریختند. پس از فروپاشی اقتدار کلیسا، نابود کردن سایر تصورات دیگر کار مشکلی نبود. همه ما می‌دانیم که چطور چیزهای کوچک و بزرگ و کلی یا جزئی یکی پس از دیگری در هم شکستند و چگونه فقر هشدار دهنده سمبول‌ها در شرایط کنونی زندگیمان اتفاق افتاد. همراه با این اتفاق قدرت کلیسا نیز از بین رفت و تبدیل به دژی شد که سنگر و استحکامات خود را از دست داده باشد، یا خانه‌ای که دیوارهایش فرو ریخته و در معرض شدیدترین تندبادها و حوادث دنیا قرار گرفته باشد.
با توجه به اینکه تجزیه پروتستانیسم به 400 گروه و فرقه شکست تأسف برانگیزی می باشد که هنوز هم تاریخ ما را تحت تاثیر قرار می دهد، اما این امر قطعا نشان از ادامه ناآرامی ها دارد. اعضای فرقه پروتستان چنان بی‌دفاع شدند که تصویرش انسان عادی را به لرزه در می آورد. البته حس آگاهی آنان که برانگیخته شده بود این حقیقت را تشخیص نمیداد و در جایی دیگر به دنبال دلیل این فقدان موجود در اروپا میگشت. امروزه ما در جستجوی تصاویر اثرگذار هستیم، یعنی آن دسته از قالب‌های فکری که دل و جان ما را آرام کند. این گنج را در مشرق زمین پیدا کردیم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.